داداش، من ازدواج کردم، گناه که نکردم. تو روزای سختم هیچ کس بهم کمک نکرد، ولی الان هر کسی بهم میرسه یا میخواد اذیتم کنه یا سرزنش. من با ازدواج دومت مشکلی ندارم، اما تو باید حداقل به من میگفتی. اگه تو ازم میپرسیدی، خب اون وقت منم برات یه خانوم خوب از خانواده اصیل و تحصیل کرده پیدا میکردم که در حد شان خودت میبود. ولی تو رفتی کیو گرفتی؟ عرفان لطفاً. من برات خیلی متاسف شدم، معذرت میخوام. من همیشه به تو کمک کردم و همه حرفتو قبول کردم. اگه با هم مشورت میکردی، من هیچ وقت اجازه نمیدادم که تو با اون زن ازدواج کنی. فقط یه بار دیدمش، ولی بعضی از آدما با یه بار دیدنشون میفهمی که از چه جور خانواده و اصل و نسبی هن. من اصلاً با این حرفات موافق نیستم. با رفتار زن داداش بتول منم به اصل و نسب اون شک دارم. امروز تو به اصل و نسب بتول داری شک میکنی، نه؟ فردا به صداقت دوستت هم شک میکنی. با عوض شدن شرایط پیوند عوض نمیشن، بلکه با عوض شدن طرز فکر این اتفاق میفته. منظورت چیه؟ کدوم پیوند به شک افتاده؟ من باهات موافق نیستم. من هیچ وقت نمیتونم به این زنتون احترامی رو بذارم که به زن داداش شگفته میذاشتم. ولی داداش، منم هیچ وقت به اون مقام شگفته رو ندادم. من اگه هر کاری کردم از روی اجبار بوده. تو مگه وضع سمیو ندیده بودی؟ گاهی این خونه، گاهی اون خونه. من کار میکردم یا مراقب اون میبودم. به علاوه دخترمو باید ازدواج کنن. من اونقدرام خودخواه نیستم که به خاطر خوشحالی خودم دخترمو تو خونه نگه دارم. به هر حال به نظرم این موضوع رو همینجا ببندیم. عرفان؟ عرفان؟ من هر کاری کردم برای خوبی خودتون کردم، ولی شما دخترای خیلی ناراضی هستین. به هیچ چیزی قانع نمیشین. باباتون از تنهایی در اومد. این بچه هم که الان صاحب مادر شده. شماها باید از من تشکر میکردین. برای این کارم هم که از داداش ابرار و فهیمه چیزی نگرفتم. ازتون معذرت میخوام خاله، ولی اون فهیم است که شبیه دخترای 14 ساله رفتار میکنه. اون چطور میتونه مادر این بچه باشه؟ اون نه خودش 14 سال است و نه رفتارش. اون یه پرستار عاقل و با تجربه است. الانم که دیگه همسر باباتون شده. حالا شما دوتا باید اونو با احترام به این خونه بیارین، وگرنه تربیت مامانتون مسخره مردم میشه. نه چیزی از من کم میشه و نه از اون. کسی رو با احترام به خونه دعوت میکنن که لیاقت داشته باشه. اون با دعوت شما به خونه ما اومد، بعدش هی دور اطراف بابامون چرخید. شاید از روز اول همین نیتو داشته. توبه کن. نباید به کسی اینجوری تهمت بزنی. از عقلت استفاده کن. مسئولیت خونه و سمی رو به اون بدین. خودتونم به درستون برسین. بالاخره یه روز ازدواج میکنین و باید از این خونه برین. لطفاً خاله، شما نگران ما نباشین. ما به کمک کسی نیاز نداریم. حالا ببینین همه چی درست میشه. در ضمن من نمیتونم هیچ زن دیگه ای رو به جای مامانم تو این خونه تحمل کنم. این حرفو به دوستتون بفهمونین. امیدوارم خداوند شما را هدایت کنه. من که دیگه از حرف زدن با شماها خسته شدم. شکافته چطور میتونه همچین دختره لجباز و کینه‌ای داشته باشه؟ من که واقعا تعجب میکنم. سمی؟ نه این کار دیگه ای نداره؟ آبده لطفاً یه چیزی براش بیاریم، بچه ساکت نمیشه.
خیلی خوب، من تمام وسایلم رو جمع و جور کردم. با خودم گفتم حالا که همه فهمیدن، پس وقتی که شما اومدین باهاتون بیام خونتون. وای خدا، میدونین من آرایشگاهم رفتم، خودم آماده کردم. در حالت عادی که بهم نگاه نمی‌کنین. با خودم فکر کردم یه خورده خوشگل کنم، بلکه شاید بهم یه نگاه بندازین. شما که در هر حالت زیبا به نظر میرسید. بیخیال شید. اینو بهم بگین، تمام وسایلم تو خونتون جا میشه؟ جا براشون هست؟ هرچند من نصف وسایلم رو دور انداختم، ولی بالاخره بعضیاشون رو لازم دارم. راستش رو بخوام بگم، دیگه دلم نمیخواد توی خونه بمونم. من فقط میخوام کناری شما بمونم. فهیمه، من الان نمیتونم شما رو با خودم ببرم خونه. باید یه چند روز دیگه همینجا بمونیم. منظورتون چیه؟ شما منو یعنی شما نمیخوای منو ببری خونتون؟ یا خدا، لطفاً به من راستش رو بگین. نکنه تصمیم گرفتین از من جدا شین. زیبا حرف درستی زد. شما جلوی لجبازی دختراتون مثل یه درخت ساکت وای میسین. وای خدا، انگار رفتن خونه شوهر حسرتی که به دلم میمونه. نه، اما من این حرفو نزدم. شما دارین راجع به من اشتباه فکر میکنین. ازتون خواهش میکنم لطفاً شرایط و اوضاع رو درک کنید. اینجام که خونه خودتونه. اوضاع شما قراره همیشه همینجوری بمونه؟ پس من چی میشم؟ اصلا به من فکر کردین؟ خب منم آدمم. چجوری باید توی چشم در همسایه نگاه کنم؟ من باید به مردم چی جواب بدم؟ اصلا فکر کردین؟ به من، نظر من، شما از این ازدواج پشیمون شدین؟ آره. حرفای بی خود نزنی لطفاً. میدونین گاهی اوقات عجله کردن فقط کارا رو خرابتر میکنه. شما هم یه خورده دیگه صبر کنین. اصلا خودم اجاره این ماه رو هم میدم. شما اصلا نگران نباشین. لازم نکرده شما به هم لطفی بکنین. من به پول نیاز دارم؟ مگه من گدام؟ نمیتونم از خودم مراقبت کنم؟ لازم نکرده که شما به هم لطفی بکنین. این همه مدت این خونه رو اداره کردم، از این به بعدش هم همین کارو میکنم. اگه دختراتون نمیتونن خوشحالی شما رو ببینن، خب به من چه ربطی داره؟ ببینین، من هر کاری که کردم مطمئن باشین که خودم پاش وای نیستم. شما اصلا نگران نباشین. امروزم چون عصبانین به هم چایی نمیدین؟ یعنی به خاطر چای من وسایلمو باز کنم؟ آره دیگه، بالاخره که باید باز کنم. بشینین، براتون چای میارم. یعنی از این به بعد قراره بابامون کنار عروس جدیدش بمونه؟ چرا بی خودی حرف میزنی؟ بذار بچه رو بخوابونم. بیچاره از صبح بدخواب شده. ما به هم خیلی وابسته شدیم. وقتی من ناراحت میشم اینم دیگه آرامش نداره. خیلی خوش خیالی. در ضمن کی بی خودی حرف زدم؟ درست میگم دیگه. وقتی ازدواج کردن یعنی کنار همن. ازشون بپرس برنامه ماه عسل نریخته باشن. آبده، چرا مزخرف میگی؟ لطفاً آبده، حتی شوخی این حرفم خوب نیست. من خیلی ناراحت میشم. مثلا من خیلی خوشحال میشم. آبجی، ما قراره تور پاکستان بریم. امروز تاریخش مشخص شده. قراره خیلی خوش بگذره. یه چند روزی از این خونه و مشکلاتش راحت میشم. یعنی چی که میری؟ چطور داری میری؟ خب مشخصه دیگه، برنامه دانشگاه الزامیه. تو از بابا اجازه گرفتی؟ از بابا؟ مگه بابا از ما اجازه میگیره که حالا من ازش اجازه بگیرم؟ آبده، تو حق نداری خودتو با اون مقایسه کنی. جایگاهی که ما الان داریم اصلا قابل قیاس نیست.
داری جدی میگی آبجی؟ تو هنوز فکر میکنی که ما با اون نسبتی داریم؟ تو خیلی ساده لوحی. یه روزی همین ساده بودنت خیلی به ضررت تموم میشه. حرفمو یادت باشه. بله. پسرم، خیر باشه، کاری داشتین؟ منو صدا میزدین. میخوام یه حرف مهمی بهت بزنم پسرم. خب چیزی شده؟ ببین راهم، این خواسته یه قلبین بود که مومن عروس این خونه بشه. من میخواستم فرصت برآورده شدن همه آرزواتو داشته باشی، اما پسرم متاسفانه میخوام بهت بگم که نمیتونم به این خواسته جواب مثبتی بدم. چرا؟ منظورم اینه شما پیش عمو ابرار رفته بودین، اون بهتون چیزی گفته؟ آره رفتم و دیدمش، ولی اون هیچ شباهتی به بابای مومنه نداشت. بیشتر شبیه شوهر یه زن چالاک و زرنگ به نظر میومد. راهم، من مخالف ازدواجش نبودم، بلکه خودم میخواستم ازدواج کنه چون واقعا لازم بود، اما واقعا اینو نمیدونستم که به خاطر ازدواجی که کرده احترام بین من و خودشو فراموش کنه. نمیدونم بابا. من فقط میدونم که عمو ابرار کار خوبی نکرد. اون اصلا به فکر کسی نبود، نه مومنه نه عابده. نمیدونم چشون شده. اونم پسر نازم، پسرم. حالا من باید برای صبحونه و غذا خوردن به رستوران برم؟ من خیلی خوشحال میشم از اینکه دخترای دوست داشتنیم به پدرشون لطف میکنن. الو؟ آره بگو. چی؟ همچین اتفاقی افتاده و شما الان به من میگین؟ اومدم. خونه فهیمه خانم دوست اومده، با هم زد و خورد کردن، الان تو بیمارستانه. بیا وای خدا، آروم. سرم یک شب خیلی دیگه. گیج میره. یه ذره دیگه تلاش کنین. خدا. مومنه دخترم چطوری؟ دستمو بگیر لطفاً، کمکم کن. آقا ابرار، من نمیتونم اصلا رو پام وایسم. بیا. آی. بریم. بابا شما چی کار میکنین؟ بهتون گفته بودم که کسی نمیتونه جای مامانمو بگیره.
شما آوردینش اینجا؟ از اینجا ببرینش. باشه دخترم، اونجا میشینیم حرف میزنیم. حال روزشو ببین. با این حال روز من کجا ببرمش؟ در ضمن الان مسئولیتش به عهده منه. اگه خوب دقت کنی با نسبتی که الان با من داره این مادرته. مادر من فوت کرده. هیچ کسی نمیتونه جای اونو بگیره. لطفاً از اینجا ببرینش. اینو از اینجا ببر. آقا ابرار، شما که زندگی منو مسخره خودتون کردین. حالم خوب نیست، جونم داره در میاد. درست نمیتونم روی پام وایسم. حالا برای اومدن به خونه باید منتظر صدور اجازه باشم؟ واقعا که گوش کن مومنه. ببین دخترم، من با بابات عقد کردم و همسر قانونیشم. من دیگه همینجا زندگی میکنم. حالا هر جور که خودت صلاح میدونی. میخوای منو به عنوان مادر خودت قبول بکنی یا نکنی؟ من که توی این خونه برای به جا آوردن مسئولیت‌های مادری کاملا آماده‌ام. شما ساکت باشید. ساکت باش، کافیه. ایشون اول بابای منه و هر رابطه‌ای که با تو داره به من ربطی نداره. من الان دارم با بابام حرف میزنم، فهمیدی؟ بینمون دخالت نکن. هیچ وقت با خودت فکرشم نکن که تو میتونی مادرمون باشی. هیچ وقت. آفرین. فقط همین بی‌آبرو شدن باقی مونده بود آقا ابرار. مطمئناً اگر ایشون دختر شما نمی بود بلد بودم چطور جوابشو بدم. ببینید من از درکتون قدردانی میکنم. شکفته اینا رو خیلی با ناز و محبت بزرگ کرده. زخمشون الان تازه است. خب آروم آروم کنار میان، همه چی درست میشه. معنی با ناز و محبت بزرگ شدن این نیست آقا ابرار که هر کار دلشون خواست بکنن، بعد احترام پدرشون هم فراموش کنن. الان بچهای شما با منم نسبتی دارن. به هر حال سرم اینقدر درد میکنه که میخواد منفجر بشه. یه کاری بکنین، حداقل به زیبا زنگ بزنین، بهش بگین برام یکم سوپ درست کنه. شاید سوپ بخورم بتونم یکم جون بگیرم تا بتونم به مسئولیت‌های خونه رسیدگی کنم. باشه باشه. در ضمن از خونه وسایلی که لازم دارم و برام بیارین. باشه حتما. نمیخواد تمام وسایل رو بیارین، فقط چیزایی که ضروری هست رو بیارین. البته اینجا جا میگیره. فکر کنم توی خونه همه چی باشه دیگه. باشه، حالا شما خیلی به مغزتون فشار نیارین. سردردتون بیشتر میشه. شما استراحت کنین. انشالله همه چی درست میشه. آره، نگران نباشین، من درستش میکنم. میشه آب بدین؟ آب؟ الان براتون آب میارم. چه مصیبتیه.
بله عابده. عابده زودتر بیا خونه لطفاً. چیزی نشده، فقط بیا خونه. چی کار میکنی؟ عقلتو از دست دادی؟ مامانت بهت ادبیات نداده؟ بی خاطر بابات نبود یه تو جهنی میزدم آدم شی. من همین جوریم. از شانس بدم همین جوری شدم. اگه مامانم بهم ادبیات میداد الان چطور به حساب ولگردی مثل تو میرسیدم؟ عابده ساکت شو، وگرنه اون روی منو میبینی. من ساکت میشم بابا، ولی یه چیزی رو بهتون بگم. اونم اینه که اگه بخواین این خانومو ببرین تو اتاق مادرم، اون وقت منم این خونه رو به آتیش میکشم. شما خیلی خوب میدونین که من همچین کاری میکنم. چه فایده عابده؟ اینجوری تو آبروی خودت و مامانو میبری. ولی بابا ازتون یه خواهشی دارم، اینو تو اتاق مهمون ببرین، اما تو اتاق مامان نبرین لطفا. مشکل تو همینه دیگه. تو خیلی زود باخت تو قبول میکنی. از نمایش به پا کردن بهترینه که باختم و قبول کنم. عابده از وقتی مامان فوت شده تو خونمون هر روز یه نمایش برپاست. فکر کردن قصه خونه ای ما سر زبون مردم و راجبش حرف میزنن و مسخرمون میکنن. من اینو نمیخوام آبجی. دختری بیادم. لباستون خیس شده، برین عوضش کنین. کافیه. بیا بیا، بسم الله، مرحبا پسرم. ماشاءالله آقا ابرار صورتش چقدر شاد و پرنور شده. والا من که از روز اول اینو پسر خودم میدونستم. الانم پسر خودته. حالا باید بیشتر از خودتون مراقبش باشین، با این خیال که این جون منه. اصلا نیازی نبود که اینو بگین. فقط بگین که لباساش کجاست تا من بتونم آمادش کنم ها. ولی یه چیزی هست آقا ابرار، این خیلی بی‌انصافیه. بزرگترین و قشنگترین اتاق خونه رو دختراتون تصاحب کردن. چطور این بچهای ظالم میتونن بچهای شما باشن؟ ببینین، اونا یکم به زمان نیاز دارن که بتونن شما رو بشناسن و اینکه شما رو قبول کنن. ولی من بهتون قول میدم که حقتون پایمال نمیشه. من تو این خونه مقام مادر سمی رو بهتون دادم. حالا لطفاً یکم مراعات کنین. شما اصلا نگران نباشین. ای بابا، گریه رو شروع کرد. فکر کنم دیگه وقت خوابش باشه. به مومنه بگین که شیرش رو آماده کنه. عزیزم، وقت خواب سمیه، من میرم میخوابونمش. آقا ابرار، تو مسئله بچه من این تیکو و رفتارا رو دوست ندارم. از این به بعد این بچه اینجا میمونه و اینجا میخوابه. بالاخره به اینجا عادت میکنه. شما به زبان خودتون به مومنه بفهمونین شما منو به عنوان مادر بچه به یه خونه آوردین. به خاطر همین با من ازدواج کردین و من همسرتون شدم. الان این مسئولیت منه، مگه نه؟
بفرمایید. فراموش کرده بودم که براش مادر جدید آوردی. از امروز کار من و مسئولیتم تموم شد. عزیزم بسته. بدینش به من. گریه نکن. اینو ساکتش کن. باشه عزیزم، گریه نکن. بریم من خودم برای بچم شیر درست میکنم. بریم عزیزم. خیلی خوب. الو. آره، میخواستم اینو ازت بپرسم که عروسی فریحه میری مگه نه؟ منم با خودت ببر. نتونستم تو مراسم حناش برم، ولی حتما امشب جشن عروسیشو میرم. سمی؟ آره، مامان جدید سمی اومده. از امروز دیگه مسئولیت من تموم شد. باشه، خداحافظ. سلام خوشتی. تو چرا همش مسخره بازی در میاری؟ چون که من میخوام از این دنیا لذت ببرم. نمیخوام مثل تو کسل کننده باشم. به من یه چیزی بگو. تو همیشه اینجوری با این چهره آویزون خسته نمیشی؟ همینی که هست. کنجکاوی در مورد منو بیخیال شو. ببینم تو چرا آماده شدی؟ مگه کجا میری؟ خوشگل شدم نه؟ دارم با تو میام دیگه. عمه بهم گفته که داری میری جشن عروسی یکی از دوستات. خب منم از عروسیای پاکستانی خیلی خوشم میاد. این فرصت خیلی خوبیه برام. پس ما دوتا با هم میریم. گوش کن، اونا منو تنهایی دعوت کردن، پس منم تنهایی میرم، فهمیدی؟ خب این کجاش مسئله مهمیه؟ تو رو دعوت کنن یا به من بگن، هر دوتاش یکیه که وای چه عطر خوبی. انگار سلیقه آقا خیلی خوب شده. من با مامان حرف میزنم. تو خونه که هیچ کس نیست. چی؟ منظورم اینه که عمه با عروج باید میرفتن بیرون. برای همین بهم گفت که من با تو بیام عروسی. خب تو خونه حوصله‌ام سر میره دیگه. و یه چیز دیگه، وقتی من با رفتن با تو مشکلی ندارم، پس تو چرا اینقدر حساسیت نشون میدی؟ تو چرا از این بی‌حوصلگی برای خودت بهونه درست میکنی؟ کی میخوای برگردی؟ فعلا که نمیرم، تازه اومدم. گوش کن چی میگم، در این مورد بعداً حرف میزنیم. این دستمالتم باید درستش کنم. منم میرم کیفمو بیارم. خوشتیپ شدی. اینو ببین. چطور به نظر میاد؟ آره مؤمنه، میخواستم یه چیزی بهت بگم. بگو. اون دختر کنار روحام کیه؟ قاعدتا الان تو باید کنارش میبودی نه؟ شما دوتا باز با هم دعوا کردین؟ باز چه مشکلی دارین؟ شما دوتا خوبین یه دفعه دوباره بد میشین؟ شما دوتا چرا رابطتون رو اینقدر پیچیده کردین؟ همه چیز خیلی پیچیده شده شبنم.
حالا هم هر مشکلی پیش بیاد فرقی نمیکنه. این روزا هم میگذره. چرا این روزا اینجوری بگذره مومنه؟ تو اگه بخوای میتونی این روزا رو به میل خودت بگذرونی. روحان پسر خوبیه مومنه. اون تو رو خیلی دوست داره. لطفاً به خاطر این اشتباهات کوچیک اون از خودت دور نکن. الان دیگه نمیشه کاریش کرد. میشه لطفاً بحث رو عوض کنی؟ حسن بیخیال، من دیگه میرم. من خیلی زندگی بیهوده‌ای داشتم، ولی حالا من اینو یاد گرفتم که وقتی به شوهر خدمت کنی هم آرامش دنیا نصیبت میشه هم آخرت. شما هم آرامش داری نه؟ پس همینجور راحت باتون رو ماساژ میدم. بودو برای سمی غذا میارم، بعدم سمی عزیزم غذاشو میخوره و بزرگ میشه. ای بابا، کسی تو این خونه هست؟ مومنه، صبحونمو برام بیار. باباتم بیدار شده. ای خدا. مومنه، من شنیدم تو چای رو خیلی خوب درست میکنی. بیار سمی رو بده به من. این با من حرف میزنه یا عادت داره با خودش حرف بزنه؟ مومنه، زود باش دیگه، صبحونه رو آماده کن دیگه. میشنوی؟ داره به تو دستور میده. حالا پاشو و برو برای مامان جدیدت صبحونه آماده کن. اگه اینجوری نکنی گناهه. تو چرا اینجوری حرفای نیشدار میزنی ها؟ خدایا توبه. اون خدمتکار مفتگیرش اومده. در واقع آدما باید خیلی برای خودشون ارزش قائل باشن. تو ساکت. شما حواستون هست؟ که سمی از دیشب کجاست و تو چه وضعیه؟ این که از خوشحالی حواس نداره. من دارم حرف میزنم آبده. چرا باید حواسم باشه که سمی کجاست؟ پیش خواهر بزرگشه. خواهر بزرگم مثل مادری، پس چرا باید نگران باشم؟ اگه خواهر بزرگش میخواست مراقبش باشه، پس چه دلیلی بود یه مادر جدید بیاد؟ میتونید از این راه برید بیرون. من از این خونه نمیرم، بلکه شما دوتا میرین. سجنا به هارا دل سجنا به هارا دل سجنا به